شنوندگان عزیز رادیو جهانی نوروز و همینطور کسانی که از طریق صفحات مجازی برنامه ما را دنبال میکنند، به یکی دیگر از گفتگوهای ویژه با من محمد هادی ابراهیمی خوش آمدید. چندی است که تخریب پایه‌های برق از سوی افراد مخالف دولت و افراد ناشناس باعث ایجاد مشکلاتی برای مردمان شهرنشین و به ویژه پایتخت نشین شده. تخریبات برقی که صدمات زیاد اقتصادی وارد کرده و برای چند روز برق پایتخت و برق شهرهای دیگر و همینطور چرخه صنعت را متوقف کرده. از سوی راه حل‌های متعددی برای مقابله با این تخریب‌ها پیشنهاد شده، از جمله اینکه ریاست برشنا چند روز پیش مقدار جایزه نقدی اعلام کرد برای کسانی که معرفی کنند تخریبگران را. همینطور در این میان آقای یحیی حازم اسپندیار نوشته‌ای داشتند و در آن نوشته به یک طرح پرداختند، طرحی برای مراقبت از تأسیسات برقی با عنوان بومی کردن امنیت تأسیسات برقی. در برنامه امروز می‌خواهیم به زوایای این طرح بپردازیم که این طرح چه چالش‌ها و چه فرصت‌هایی داره و چگونه می‌توان از تأسیسات برقی محافظت کرد. مهمان من در برنامه جناب آقای یحیی حازم اسپندیار، نامزد دکترای مدیریت ساخت و مدیریت مراقبت و ساخت از هند هستند. البته فعلا آقای اسپندیار در افغانستان تشریف دارن. آقای اسپندیار خوش آمدید به برنامه و وقت شما بخیر. قبل از اینکه به طرح شما بپردازیم و زوایای او طرح شما رو بررسی کنیم، دوست دارم سوال از اینجا شروع کنم که چه اهدافی و چه نیت‌هایی باعث میشه که گروه‌های اقدام کنن به تخریب تأسیسات برقی؟ سلام دارم خدمت شما و خدمت بینندگان گرامی شما. خب در جنگ بالاخره تضعیف کردن طرف مقابل و از بین بردن منابع لوجستیکی و او خدماتی که ارائه میکنند و مشروعیت دارند در نزد مردم، عموماً گروه‌های شوشی با قطع کردن او خدمات و از بین بردن زیرساخت‌های او ارائه خدمات میخواهند که در واقع حکومت در نزد مردم و در نزد ملت کارایی رو پایین ببرن بیارن و یک فضای در این فضای روب و وحشت ایجاد بکنن و مردم از شرایط که ایجاد میکنن خسته بسازن تا که بتوانن بداف خود بیشتر بسازن. بله، شما در نوشته‌ای که داشتین در مورد طرح بومی سازی امنیت به یک مسئله اشاره کردین که از زمان باستان هم این کارها و این رفتارها وجود داشته. اگه اشاره داشته باشیم به مسئله افغانستان، در افغانستان این تاکتیک از چه زمان مشخصا انجام شده که شورشیان یا مخالفان اقدام به تخریب تأسیسات عامه یا تأسیسات برقی کرده باشن؟ مشخصا میشه یک زمانی رو تعیین کرد؟ من فکر میکنم از زمان تاریخ شریعت همچین این قضایا وجود داشته. ما میتونیم مثلا به معاصره که هرات توسط لشکر چنگیز خان شد میتونیم اشاره کنیم. بله، تا باروها و بالاخره بالای مواصلتی هرات قطع شد. در 200 سال پیش میتونیم به معاصره در واقع هرات توسط حکومت صفوی شد. ما به تخریب جوها به اصطلاح و جویهای آبی که داخل شهر می آمد و در این حال از طریق همین جویهای اینا وارد شهر شدند، باروها خراب شد. مشخص ترین بس اینه که بلوکات ایران و کانال ایران مثلا در زمان لشکر چنگیز خان و ایران شد و خطیب جغرتانی اولین کسی که دوباره جوی انجیل یا بلوک انجیل آباد می سازه. از این به اصطلاح موارد بسیار داریم ما. بله، در جنگ‌های معاصر در 40 سال گذشته هم در واقع تخریب زیربناها در یک حدی وجود داشته، اما به این شکل بی‌محابا و بسیار در واقع خانمانسوز و فجیانه فعلا جریان داره، بخصوص برق وارداتی که به مرکز کشور می‌رسه شاید در هیچ مقطعی از تاریخ. درست، پیامدهای این تخریب ها چی میتونه باشه وقتی که یک تأسیسات برقی، مشخصا سر تأسیسات برقی اگه خواست باشیم صحبت کنیم، چه پیامدهایی میتونه داشته باشه؟ بیشتر عرض کنم که من
در واقع زیرساها و زیرمناهایی که خاطر ارائه خدمات حکومت ها دارند و به مردم ارائه می کنند عموماً توسط گروه های شورشی به منظور قطع خدمات در واقع چی میشه انجام میشه و شما میفهمید که برق یا انرژی برق در جهان مدرن تمام در واقع پیشرفت انسان و کارهای روزمره و سالها و تمام زندگی شخصی و مصارف خانگی و سایر گپا صنعت هر به برق وابسته و برق میتونه یک نقطه فشار بر حکومت افغانستان باشه، یعنی مردم ناراض بکنه، مردم کارهای مردم به اصطلاح انجام نشه، او ادارات خدمات اولی انجام میدن مثل شفاخانه، مثل آبرسانی، در واقع اینا نتونن خدمات درست ارائه بکنن و در کل یک انارشی به وجود میاد. شما خدمات اولی رو قدمی کنیم به این معنی که یک انارشی، یک بحران به وجود میاد و گروه های شورشی از این بحران ها میتونن به نفع استفاده کنن. درست. شما طرحی داشتین در مورد رای حلی برای تأمین امنیت تأسیسات برقی، یک طرح نسبتاً مفصل هم داشتین. دوست دارم که یک توضیحی از طرح خود داشته باشین تا به زوایای این طرح بپردازیم و یکی طرح چقدر میتونه عملی باشه. طرحی داشتین که امنیت تأسیسات برقی بومی بشه و از شوراهای محلی و کندکهای محلی یاد کرده بودین. دوست دارم یک توضیح بیشتری داشته باشین در باب طرح خود. بسیار کوتاه باید بود تا گنجایش نشری می بود. در واقع من شخصا وقتی مدیریت ریسک که در شرکت رشنا در واقع در نظر گرفتم و فکر کردم به این نتیجه رسیدم که ما با دو نوع ریسک در رشنا بودیم. یکی ریسک صاحبی شامل امنیت زیرساخت ها میشه، همین چیزی که فعلا نیروهای مخالف دولت با تخریب پایه ها و سایر مسائل و انفجار دادن سبستشن ها گاهی وقت مشکل ایجاد. مسئله دیگه مسئله اجتماعیه. متاسفانه در موازات خط انتقال برق ما نتونستیم که مردمی که در اون موازات زندگی میکنن رو مستفید بکنه، یعنی زینف بسازن. مردم که در اونجا زندگی میکنن هیچ حس مالکیت، حس مسئولیت نسبت به تأسیسات ندارن. مسئله سومی که در این ریسک صاحبی مد نظر بود مداخله افراد مسئوله که ما خیلی وقت زمان میشنیم و به اصطلاح آدم هایی هست که دخالت میکنن و در پروسه نوامی نقش دارن تا که بالاخره از اون سوی برسن. مسئله مهمتر تشکیلات اداری برشنایه. از نظر من کمبود ظرفیت فنی و تخصصی وجود داره. برشنا هنوز نتونسته که یک روایت از تأسیسات عامل منفعه به مردم ارائه بکنه. تأسیسات عامل منفعه به لحاظ دینی و مذهبی، به لحاظ حقوق بین الملل و به لحاظ انسانی در واقع درست نیست که اینا تخریب بشه و مواظبت از اینا وجیبی دینی است، وجیبی فرهنگی است و این بعد به اصطلاح میای به مسجد، میای به مسجد جامع، میای به کلینیکی که مسلمان ها بالاخره در بیماری ها از او استفاده میکنن و سایر مزیت هایی که میتونه بر سایر تاسیسات باشه. در اینجا با یک کمبود ظرفیت در برشنا مواجهیم. من فکر میکنم ضعف مدیریتی که نمیتونن پروژه هایی که میسازن در تحلیل ریسک بکنن که چه نوع ریسک های مواقع با اینا مواجه هم. این مسئله دیگه و مورد سوم نبود یا تشکیلات پاسخگو به کارهای مردمیه. من متوجه هستم که برشنا تا به حال نتونسته که تشکیلات لازم در یک وضعیت بحرانی چگونه مردم مشمول کارهای خود سازن. مردم و فلک ها و ارباب ها و سایر متنفذینی که در ولایات و در خطوط در موازات خطوط انتقال برق ساکنند این چگونه مشباخو شامل بسازه و در کارهای خود اینا شریک بسازه.
بسیار به خوب. این خاطر در مدیریت ریسک حداقل 3 تا 4 تا رویکرد داریم. رویکرد وقتی پروژه دیزاین میشه مسائل ریسک سنجید میشه، یک رویکرد شناوه به این معنا که ما اصلا همو چیزی که میخواهیم درست بکنیم نکنیم. بدیل مثلا برق وارداتی داریم، بیاییم فرض کنیم که این سولهی بسازیم، پوشیدی بسازیم، چون اگر وارداتی باشه و انتقال داشته باشه میگیم که باید تخریب. بله. روی کرده پایش داریم، راههای باید بسنجیم که نمی ریس و نمی اعتبار خطر کاهش شدیم. روی کرده واگذاری داریم و روی کرده پذیرش که حالا فرصتی نیه که به این مورد پردازیم. با توجه به وضعیت افغانستان ما در مدیریت در نظر بگیریم. کرد کاکایشی که من در طرح بیان کردم که برنامه های روی کرد پایشیه. ریاست عمومی برشنا باید ریاست روابط عامه و انسجام عمومی بستون. این معنا که بخش روابط عامه باید فعال بشه و با آگاهی‌دهی و با روایت سازی از منظر دینی و مذهبی، از منظر فرهنگی و انسانی و از منظر حقوق بین‌الملل به مردم آگاهی بده که تخریب زیربناها یک به اصطلاح کار غیر دینیه و گناهه و معصیته و در این حال همه شهروندان چی از مستقیم از برق مستفید بشن یا نشن مکلفیت دارن که تمام زیربناهای عام المنده شمول پایه‌های برق و سایر تاسیسات برقی مواظبت بکنن مثل یک مسلمان و نگهد کنن و نگذارن که به اصطلاح مخلین امنیت به اینا چی بکنن حمله بکنن و یا تخریب این روایت نتونست داره شما اصلا انسجام عمومی بر بحث میبود ما چگونه میتونیم که از مردم در یک فضای بحرانی که حکومت و نظام مستقیما در خط نبرد و به جنگ بیاری چگونه مردم متنفذین بزرگا فرماندهای جاری روحانیون هم را باییم در یک روستا ما اگر بتونیم ملایبا ما قناعت بدیم که حفاظت از تاسیسات عام‌المنده وظیفه همه مردم است به خصوص ملایمام اوغریه شما باور بکنید که حداقل 50% تعدید در واقع اگر از اوغریه نسبت به تاسیسات عام‌المنده وجود داشته باشه کاهش پیدا می‌کنه. بله. بنابراین مشمول ساختن مردم بسیار مهمه که ما طرح همه ای بود که ما یک شوراهای مردمی در مسیر خط انتقال بسازیم که این شوراهای مردمی ارتباط بسیار معنادار با ریاست‌های برشنا در سطح ولایا داشته باشه و سلسل مراتب تا ریاست عمومی برشنا و در واقع ما از طریق این شوراها که مسئولیت دو طرفه برشنا باید بسازه تنظیم بکنه و روایت ها و آگاهی‌دهی ها به اونا ارائه بکنه و اونا می نیستن ملایمام همو قریجات ارباب ها فرماندهای جهادی و سایر متنفذین و مردم به جوان ها به اصطلاح این مسائل بیان بکنن اونا را آگاه بسازن که حفاظت از یک مسئله به اصطلاح مذهبی و مسئله فرهنگی بانه و در این حال با من گفتم که این شوراها در مسیر انتقال خطوط برق انرژی برق ایجاد بشه و لوای حفاظت از چیز وجود داره کندک لوای حفاظت از تاسیسات عامه محافظت عامه بله این لوای وقتی وجود داره ما باید یک رابطه منادار بین شوراها چون شوراها یک بازی گفتیم که مسئله به اصطلاح فرهنگ سازی و مسئولیت پذیری و کارهای نرم فرهنگیه که به داخل استاها قریات و سایر مکانهایی که خطوط انتقال عبور میکنه اینا باید یک بازوی سخت افساری هم داشته باشن بازوی نظامی هم داشته باشن اگر درست. یک کسی از بیرون و یا ولوی که جوان ها و یا مردم به اصطلاح عمران سازه و اینا تحریک میکنه و
تحصیلات خراب کنن، این شوراها در واقع نیروی سخت افزار یا نیروی نظامی داشته باشه تا در مواقع خطر بدانن از توسط این نیرو از تحصیلات حفاظت بکنن و در این حال مسئولیت آموتام داشته باشن، یعنی هم بلاز فرهنگی هم بلاز به اصطلاح چی می سخت افزاری و نظامی. و در من هر کرده بودم که محتوای فرهنگی و محتوای به اصطلاح نمخصاری ریاست عمومی برشنا به این شورا فراهم کنه و این شورا جوانا و سایر آدم هایی که تشخیص میدن که در این کار موجودن معروفی بکنن به امور لوای محافظت عامه. درست. و لوای محافظت عامه با آموزش افراد به تجهیز و تأمین نظامی اینا بپردازد و در این حال یک رابطه معنادار نظامی هم با لوای محافظت عامه داشته باشند، میتونن کندک داشته باشند و دلگل کلوب و امون اصطلاح نظامی تا بمانن از تأسیسات درست. آقای اسپندیار، شما در قسمتی از صحبت‌های خوب همینطور در نوشته شما اشاره شده که ایجاد حس مالکیت برای همون نواحی که در مسیر تأسیسات برقی هستن، این ایجاد حس مالکیت چگونه به وجود میاد؟ چگونه، یعنی چه راه حل وجود داره تا اون مردم اون مناطق حس مالکیت داشته باشن؟ بله، حس مالکیت با دو خصوصیت ایجاد. بله. یک، شما باید یک روایت خلق کنیم که جذاب باشه به اون مردم و حس کنم که این تأسیسات از اوناست، به منافع به اصطلاح ولی به خانه اینا به غیر اینا مستقیم برق نمیرسانه اما به صحت اینا به اصطلاح به خدمات ترانسپورتی اینا و به سایر مسائل حکومت به اونا خدمات را میکنه به نفع. یک روایت باید ساخته بشه تا به لحاظ ذهنی او در واقع روستایی که به او بیهاتی که پایه برق از داخل روستا و دی عبور میکنه ولی مستفید نمیشه و یا هم مستفید میشه اما ذهنیت نداره که این برق اگر قطع بشه بسیار امو ضرری و بیشتر از اون. مسئله دیگه ایست که مگر باید اون رو زینف دارد، یعنی باید در این شرایط بحرانی افرادی که در موازات این خطوط انتقال زندگی کنند اینا رو زینف سازیم تا که به اصطلاح حس مالکیت و مسئولیت از اینا در واقع چند برابر بشه. این خاطر ما باید دو کار بکنیم، یک روایت ناروا بودن تخریب تأسیسات عامل منفعت از منظر دینی و از منظر فرهنگی تاریخی ما و از منظر انسانی و حقوق بین المللی و پرورانیم گسترش بدیم و این محتوا و مواد بدیم که اینا مطالعه بکنن به منابع و مساجد از اینا گفته شه، مولوی صاحب ها و مولا امام ها تبلیغ بکنن که هر کسی که اینا تخریب میکنه در واقع کار غیر دینی میکنه. ما احادیث زیاد داریم، پل تخریب کردن گناه کبیره و جوی خراب کردن یا حوض پر کردن اینا بسیار گناه های سنگینی در اسلام سنجیده شده. بنابراین اگر مساجد و منابع ما فعال کنیم، حس مالکیت مردم، حس مسئولیت مردم ما میتونیم که در واقع تحریک بکنیم و پرورده بکنیم. بسیار خوب. در این حال اگر ما این شوراها را ایجاد بکنیم و در شوراها مردم مشمول حفاظت از این تأسیسات بگذاریم و بتوانیم منابع مالی داشته باشیم که هرچند اندک در واقع مردم از این مستفید بشن، چون ما باور بکنیم که هزینه 2 یا 3 4 پایه ما میتونیم که یک سال یک ولایت خطوط انتقالی و هزینه که تخریب میشه دوباره ساخته میشه هزینه برابر به اون ما یک ولایت رو تامین امنیت درست. بسیار خوب. به عنوان سوال آخر آقای اسپندیار، من صحبتی که به صورت شخصی با شما داشتم گفتین که گویا ریاست برشنا هم به این طرح از این طرح استقبال کرده و تماسی داشته یا نه. میخواستم از این بپرسم که آیا ریاست برشنا واکنشی داشته نسبت به این طرح یا تماسی با شما برقرار کرده یا اقدامی برای عملی سازی این طرح کرده؟
بعد از اینکه من این طرح ارائه کردم، باز برای شنا من فکر میکنم در من در صفحات اجتماعی دیدم کار اجتماعی رسمی برای شنا که گفته بود که ما از طرح‌هایی که شهروندا ارائه میکنن استقبال میکنیم و از اینها بالاخره میخواهیم که چیز بشه، میخواهیم که یک طرح نهایی رو بکنیم. خب اول خود تشکر میکنم از شرکت برای شنا که در واقع این صدار شنید و چون به نفع مردم و نفع این کشور و این روایت طرفه گفته و من امیدوارم که به لحاظ اجرایی هم بتانه که اقدامات اجرایی انجام بده تا ما و شما بنین برق مطمئن داشته باشه. و در این حال من بسیار خوشبینم که گفتت مانسازی در این حوزه بسیار چقدر میتونه مؤثر باشه. این طرح خوشبختانه از رادیو نوروز نشد و بعد از چند فکر کنم یکی دو روز بالاخره اداره پیشا به این نتیجه رسید که باید بیشتر پاسخ مثبت بده و میخواد هم در واقع این کار کرد. درست. بسیار خوب، ممنون از شما جناب آقای یحیی حازم اسپندیار، نامزد دکترای مدیریت و مراقبت و ساخت که در برنامه شرکت کردین، و همینطور ممنون از شنوندگان عزیز رادیو نوروز که تا این لحظه شنونده برنامه گفتگوی ویژه بودن. همینطور شنوندگان عزیز می توانند خلاصه ای از بحث را به صورت نوشتاری و کلیپ کامل بحث را به صورت تصویری در وبسایت رادیو نوروز نیز دنبال کنند. تا گفتگوی ویژه دیگر، بدرود.